ماه‌ها یکی پس از دیگری سپری شدند و کم کم با گذشت زمان در درونم جا افتاد که دوران بانو بودنم به سر رسیده. آهسته آهسته اطرافیان دربار از کنارم فاصله می گرفتن. زنان دربار پچ پچ می کردن. لبخندایی ساختگی، یکی برای دلگرمی، یکی از روی دلسوزی و دیگری صرفاً برای خوش آمد. فقط به خاطر اینکه توی ظاهر مقام بانوی اول ایرانو داشتم. اما اون فقط یه عنوان تو خالی بود و بس. قبل از شروع این ویدیوی جذاب فراموش نکنید کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید. زنان درباری خوب میدونستن که دلم آشوبه. از هر سو برام دعا، ورد و نوشته هایی با خطی زیبا میفرستادن. همراهشون شیشه های آب دعا و طلسم باطل و سحر میدادن و سفارش میکردن همیشه همراه هم باشه تا چشم حسودا اثر نکنه. در راهروها پنهانی زمزمه می‌کردند که اجنه، ارواح پلید و حتی دشمنان نزدیک شاه نقشه کشیدند تا با جادو منو عقیم کنن. پنهانی نام‌هایی رو توی گوش می‌گفتن. حتی درباره محمد رضا هم شایعه بود که بعد از ترور و زخمی شدن دیگه توان فرزندآوری نداره. از هر سو شایعه‌ای به گوشم می‌رسید. چرا پاتریک پسر علیرضا جانشین عموش نشه؟ مگه پدرش وارث قانونی نبود؟ اگه محمد رضا پسری نداره پس شهناز چی میشه؟ اونم همخون شاهه. اما مگه توی ایران میتونست زنی بر تخت سلطنت بشینه؟ این حرفا گاهی به سودم بود و گاهی به ضررم. دکتر منوچهر اقبال نخست وزیر جدید قصد دیدار با شاه داشت. میگفت اعلیحضرت باید توی سخنرانی افتتاح مجلس جدید پایه‌های سلطنت رو استوارتر کنن. والاحضرت باید پسری به دنیا بیارن تا آینده سلسله پهلوی تضمین بشه. اما چرا همه بار و فشارا روی دوش ما بود؟ مگه من و محمد رضا با هم زندگی نکرده بودیم؟ مگه با هم رنج نکشیده بودیم؟ چرا باید شیرین ترین و تلخ ترین خاطراتمون رو به فراموشی بسپاریم؟ تبعیدا و مبارزه ها و اندوه هامون همه نشان از پیوند و علاقمون داشت. 7 سال زمان کمی نبود. 7 سال از جوونیم گذشت. 7 سال نظاره‌گر زندگی انسانایی بودم که آزادانه میخندیدن و خوش میگذروندن. 7 سالی که با موسیقی آروم خنده ها و آوازمون رو توی خف و خاموش میکردیم. 7 سال از عمر کسی که همه چیزشو فدا کرده بود به سادگی از دست رفت. توی تابستون سال 1336 در باغ سعدآباد در حالی که کنار شاه در حال قدم زدن بودیم با لحنی محکم به اون گفتم محمد رضا این وضعیت دیگه نمیتونه ادامه پیدا کنه. همونطوری که میدونی من توان بچه دار شدن ندارم. اگه برات اتفاقی بیفته نمیخوام منو مسئول بحرانای بعدی بدونن. با وجود اندوهی سنگین توی دلم این سخنا رو بر زبون آوردم. تنها انگیزم حس وظیفه نسبت به کشور و مردمم بود. شاه بعد از شنیدن حرفای من توی چشمام خیره شد. انگار دوباره همون دختر جوانی رو دید که روزی به اون جرأت داده بود. با صدای اندوهگین پرسید پس چه باید کرد؟ گفتم میتونید ممنوعیتی رو که پدرتون توی قانون اساسی برای قاجاریا گذاشته بردارید و یکی از برادران ناتنیتون رو ولیعهد کنید. شاه فکر کرد و گفت این کار نیازمند مجلس مؤسسان و تغییر قانون اساسیه. بعید میدونم کسی حاضر بشه دست نوشته پدرم رو تغییر بده. بدون اون که نگاهی از اون بردارم گفتم چرا امتحان نمی کنید؟ پدرتون قبلا چنین کاری کرده بود. اما حس کردم خودش هیچ تمایلی نداشت. شاه با غم و اندوه گفت اگه شورای مشورت نپذیره چی؟ بیدرنگ پاسخ دادم اون وقت تنها راه جداییه. این جمله ناگهان از دهانم بیرون پرید و مثل تیغی بر جان نشست. شاه با نگاهی پرشور توی چشمام نگاه کرد و از اون پس زندگیمون سراسر عذاب روحی شد.
شبا تلاش می‌کردیم به چیز دیگه‌ای فکر کنیم. صفحه‌ای روی گرامافون می‌ذاشتم و بدون هیچ کلامی با هم می‌رقصیدیم. روزی شاه گفت شاید هنوز امیدی باشه، شاید راهی پیدا کنیم. بعد پیشنهاد کرد ازدواج موقتی بکنه با زنی صیغه‌ای، از اون پسری بیاره و بعد از اون رهاش کنه. اینطوری تاج و تخت بی‌وارث نمیمون و منم کنار اون میموندم. از شنیدن این حرف یخ کردم. با تلخی گفتم چطور تونستی چنین فکری کنی؟ اون خاموش شد و بعد گفت پس چاره‌ای جز جدایی نیست. یه شب که شاه سخت دل شکسته بود گفت اگه تهرانو ترک کنی نمیخوام تصور بشه که من تو رو بیرون کردم. اشک توی گلوم حبس شد، اما وانمود کردم بی تفاوتم. گفتم بهتره به اروپا برم و منتظر تصمیم شورای مشورت بمونم. اما ته دلم میدونستم پایان این رابطه رسیده. توی یه لحظه کوتاه هر دو فهمیدیم که بعد از 7 سال همه چیز تموم شده. دقیقاً 7 سال بعد از عروسیمون در بهمن 1336 تهران رو ترک کردم. قبل از رفتنم با آرامشی عجیب خونه رو مرتب کردم. عکس‌ها رو جمع کردم و به هر چیزی نگاهی انداختم تا توی ذهنم حک بشه. این شد سرنوشت ما توی فرودگاه مهرآباد. شاه و وزیراش بدرقم کردن و گارد سلطنتی هم احترام گذاشت. یه روز بعد توی هتل پالاس بیخبر از اون نتونستم طاقت بیارم و زنگ زدم. 3 بار زنگ خورد تا بالاخره صدای لرزونش رو شنیدم. گفتم غلامرضا یا عبدالرضا رو پیشنهاد بده. ولی شاه گفت قبول نمی‌کنن. باید صبر کنیم ببینیم چی میشه. وقتی به نتیجه‌ای برسم خبرت میکنم. همون لحظه بود که فهمیدم دیگه هیچ امیدی باقی نمونده. سرمو اونقدر تکون دادم که درد گرفت. دلم میخواست فریاد بزنم. نه بدنم میلرزید نه اشکی میریختم، فقط یه سوزش تو چشام موند. تا روزی که شاه از رادیو رسما جداییمون رو اعلام کرد. از اون روز به بعد تنها شدم. اشکام خشک شده بودن. دیگه حتی اون سوزشم توی چشام نبود. شبا خاطرات مثل فیلم جلوی چشام مرور می شدن. جدایی ثریا از شاه مثل جدایی‌های معمولی نبود. چون 1000 جور برداشت و تفسیر میشه از اون کرد. ملکه سابق ایران ثریا اسفندیاری فرزندی نداشت و چندین بار محل زندگیشو تغییر داد. اون عاشق مونیخ بود اما در ماربیا و پاریس هم زندگی میکرد. ثریا بیان میکنه پدرم اون زمانا سفیر در بن بود و من فقط حدود 1 ماه اونجا پیشش بودم. بعد به مونیخ رفتم و اونجا برای خودم خونه‌ای درست کردم. حدوداً 4 تا 5 سال توی مونیخ زندگی کردم. مادرم تکیهگاه بزرگی برام بود و خیلی به من کمک کرد. بعد از جدایی دچار فروپاشی روحی و ذهنی شده بودم. 2 سال تمام مادرم مثل پرستار برام شده بود. مادرم خیلی خیلی گرم و مهربون بود. چون خودشم نسبتاً جوان بود، علاقه داشت به بازی‌های مثل ورزش و گردش و هر چیزی که برای جوان خوب بود. و رابطه‌ای صمیمی و نسبتاً محدودی داشتیم. ثریا به تدریج کاملاً از زندگی عمومی کناره گرفت و دچار افسردگی شدید شد و در نهایت در سن 69 سالگی در پاریس درگذشت.